week to tackle the whole apartheid European domination system there. And then start and have the people learn they have power because they can win, even though it's a small issue, it's a big issue for many people. And when they learn they can do something, then they begin to think, maybe we can do something stronger and bigger and win at that one also. آقای دکتر شارپ در پاسخ به این پرسش که بهترین راه‌های تدارک مردم برای مبارزه غیر خشونت‌آمیز چه هستش می‌فرمایند که چندین راه وجود داره. یکیش این هستش که شما باید آگاه باشین که هیچگاه نمیتونید تمام مردم رو به فوریت آماده بکنید. یعنی آگاهی یک جنبش نافرمانی مدنی از این مسئله که راه حل‌های یک شبه و آسان نیستن، این مسئله بسیار مهمی هستش و همین جنبش میباید آگاهی داشته باشه که دستیابی به اهدافش هم یک شبه و با آسانی میسر نیست. این اولین راه هستش، یعنی اولین نکته است که این جنبش باید در نظر بشه. دومیش این هستش که جنبش مدنی نافرمانی مدنی میباید آگاه باشه که شعارهای مقاومتش چه هستند و چرا هستند و برای اینکه این نوع آگاهی وجود داشته باشه دسترسی جنبش و مردم به یک سری ادبیات، مقالات، کتاب‌ها و تارنماهای اینترنتی لازم هستش. یعنی اشاعه یک فرهنگی که هدفش دست زدن به مبارزه غیر خشونت‌آمیز و نافرمانی مدنی هست، بین خود و مردم یکی دیگه از راه حل‌های بسیار مهم هست. سومیش این هستش که خصوصیات این جنبش چی هستش. برای اینکه جنبش مدنی نافرمانی مدنی میتونه خصائص متفاوت داشته باشه در کشورهای مختلف. خصوصیات این جنبش میباید تعریف بشه و رفته رفته در لابلای این به اصطلاح اشاعه اون فرهنگی که بهش در مورد پیشین اشاره شد خصوصیات جنبش هم میشه پالوده بشه. و چهارمیش ایشون میفرمایند برای دخیل کردن مردم جنبش میباید با مسائل ساده و قابل فهم و قابل تحقق شروع بکنه. مثلا ایشون میگن بحران مواد غذایی، خواسته ای که معطوف به آب سلامت آشامیدنی هستش در کشور و مسائل کوچک و ملموسی که مردم رو در مناطقی که درش زندگی میکنن میتونه در ارتباط با مسائل روزمره زندگیشون در ارتباط قرار بده و غلبه بر این نوع مسائل آسان باشه. مثلا تعلیم و تربیت کودکانشون اگر در منطقه هست که معلم به اندازه کافی وجود نداره، این شکل مبارزات به دلیل اینکه حیطه عملکردشون کوچک و محدود هستش، این زمینه رو میسر میکنه برای جنبش که غلبه و پیروزی در این زمینه ها براش آسان باشه. وقتی این پیروزی ها صورت میگیره، آقای دکتر شاپ اشاره میکنن یک حس پیروزی، یک حس برتری در مردم شروع به رشد و نمو میکنه و بعد وقتی ما با تعدد بسیار از این مسائل کوچک در سراسر کشور، در جای جای خاک کشور داشته باشیم، جنبش یک قدرت عظیم در خودش رو احساس خواهد کرد و بعد میتونه به مسائل بسیار بزرگتر و مسائل به اصطلاح جدی‌تر هم دست بزنه. چگونه مبارزان غیر خشونت آمیز می توانند صد در مقابل کودتا از طرف پاسداران ایجاد کنند؟ How can one block a coup d'etat from taking place? Excellent question. Because a coup d'etat or a seizure, an illegal, unconstitutional seizure of the state apparatus or the government, is one of the ways that a new dictatorship is established, although they may be pretending they're part of the liberation. So you have to plan ahead of time. There are many ways. We have a booklet, and I think it may be on our website,
which is, I never can remember. It's www.einstein.org. www.einstein. Yes, as one word, Einstein, as one word, .org. .org. It's by Bruce Jenkins and myself some years ago. It's a booklet of maybe 70 or 80 pages. There's nothing else like it in print as far as I know. The title is The Anti-Coup. Anti-Coup. The title was taken from a Spanish publication from somebody I know called in Spanish the Anti-Golpe. He gave us permission to use that same title in English. It's a discussion of the dangers of a coup d'etat, and then steps. There are specific steps that an existing government can take to prepare to block it, and there are steps that non-governmental organizations, civil society groups can take to block a coup d'etat. You must refuse to accept it as legitimate, and because it is not legitimate, then there's no obligation to work for it, to help it, to obey, and without the massive obedience of the population and the cooperation and submission of the institutions and the submission of people working inside the government and for the government, then those who would have made themselves the new dictators, their power will be never develop. It will just be gone. This is very important because if a movement is successful in bringing down an old regime that nobody liked, there's a kind of vacuum there temporarily. And some groups, some political groups, some foreign intelligence groups, and others within the country may say, this is our opportunity, we will save the people. And then they save the people only for them to oppress the people themselves. It's very important. And as we look back historically, we find that sometimes movements later blamed a nonviolent struggle movement for a dictatorship that was later established. But it wasn't the nonviolent struggle that produced the new dictatorship. It was the failure to block a coup d'etat or an incremental, little by little movement of an existing government becoming more and more dictatorial. We see this in many places, and most recently it's been happening in Pakistan, of course. آقای دکتر شاب در پاسخ به این پرسش که مطرح شد چگونه می شود جلوگیری کرد از کودتای پاسداران و یا نیروهای انتظامی و ارتشی، ایشون میگن کودتا، این سوال اولا بسیار سوال مهمی هستش و دلیل اهمیتش رو در آخر گفته‌هاشون پاسخشون ایشون اشاره کردن این هستش که در بسیاری موارد پاره از گروه‌های داخلی، گروه‌های خارجی، دستگاه‌های اطلاعاتی کشورهای بیگانه کودتا رو به عنوان تنها راه حل برای رهایی مردم از چنگال رژیم حاضر معرفی میکنن و قلمداد میکنن. اما ایشون در طول پاسخشون گفتن که کودتا یک نوع غلبه غیرقانونی بر دستگاه‌های قدرت هستش و اشاره کردن که در یک جزوه 70-80 صفحه‌ای در تارنمای اینترنتی گروهشون که www.einstein.org هستش که ای آینستاین بعد از نام آلبرت اینشتین هستش که ای آینستاین میگن و در این جزوه اشاره شده که چگونه کودتا یک مظهر غیر مشروع قدرت سیاسی هستش و به شدت و به حدت جنبش نافرمانی مدنی میبایست در برابر اون مقاومت بکنه و مانع تحقق اون بشه. و برای نمونه ایشون کشور پاکستان رو اشاره میکنن که از زمانی که آقای پرویز مشرف ژنرال ارتش پاکستان در این کشور کودتا کرد
در ابتدا عده‌ای گمان میکردن که این کودتا پاسخی هستش به وجود یک رژیم دیکتاتوری در این کشور، اما غلبه غیر مشروع آقای مشرف بر نهادهای حکومتی پاکستان باعث شد که رفته رفته دیکتاتوری در این کشور تشدید بشه و به نظر هم نمیاد که به این سادگی بشه اون را از بار برداشت. If there's a moment here, I would like to also say that this kind of resistance of non-cooperation with a coup d'etat has been used, usually without advanced planning, in Germany, in France, and even the Soviet Union. I think it was 1991 against the hardline coup, when people simply would not obey and they organized demonstrations. But the big thrust was that the police and the military force and the general population would not accept the new regime, and then it collapsed. This has happened, and it can happen in the future better with advanced preparations, and so that people know what to do. عدم همکاری با کودتا رو ایشون اشاره کردن، یک مسئله ای هستش که بسیار مهم است و میباید برش تاکید بشه، برای اینکه هر نوع کودتایی باعث به روی کار آمدن یک قدرت نامشروع سیاسی میشه و در بلند مدت به ضرر اون کشور هست. ایشون اشاره کردن به کودتای در سال 1991، منتها من نشیدم کدوم کشور رو. روسیه. بله روسیه، بله زمان آقای یالتسین بودش که بسیاری از کشورهای مختلف و به ویژه جنبش نافرمانی مدنی در این کشور از شناسایی این کودتا و عاملانش سرپیچی کردن به درستی. هسته‌های گوناگون برای بسیج مالی کمک برای مبارزات نافرمانی‌های مدنی کدامند؟ What are the different methods of mobilizing material support for our struggle? For mobilizing what kind of support? Material support. I'm not understanding. Finances. Oh, financial support. Yes. That only the people in that country can determine. Be very careful about foreign money to support a change in your country, because that foreign money is likely to come with strings, and if you don't do what we want, we cut off the money. And that has happened to some people in various countries that you may be familiar with. And you become dependent upon outsiders. Whereas inside, you can try to use as little money as possible. If you have very little, you sometimes can get money for some special purpose that is okay. But it's better if the money comes only from inside the country and your own people, so you do not become the victims of foreign governments and intelligence agencies who would like to use your bravery and your movement for their objectives. Very great danger. آقای دکتر شارپ در پاسخ به این پرسش که چه شیوه هایی رو به کار ببندیم تا حمایت های مادی و مالی از جنبش صورت بگیره، ایشون میگن متوجه خطر بسیار بزرگ حمایت‌های مالی کشورهای بیگانه باشید و دستگاه‌های اطلاعاتی کشورهای بیگانه. من اینجا میخوام بهش اضافه بکنم و لابیگران کشورهای بیگانه. و اما ایشون میگن منابع حمایت مالی این جنبش‌ها میباید از درون خود کشور باشه و توسط مردم خود این کشور باشه. بار گذشته به عنوان پاورقی، بار گذشته که ما صحبت میکردیم، من اشاره کردم که چگونه شادروان بیژن جزنی در دوران مبارزات دانشجوییش در جبهه ملی سوم همراه با همفکرانش دست به تشکیل تبلیغ فیلم زده بودن که یک شرکت تبلیغاتی و بازرگانی بود که بتونن منابع مالی جریان دانشجویی خودشون رو تدارک ببینن. متاسفانه بعداً جزنی
به بیراهه سیاسی رفت و درگیر مبارزات چریکی شد. اما در اون دوران وقتی ایشون تبلی فیلم رو مطرح کرد، بسیاری از همفکرانش این حرکت رو محکوم میکردن برای اینکه نگاه اونها هم به نوعی متوجه حمایت‌های مالی کشورهای بیگانه بودش. ایشون میگن حمایت‌های مالی کشورهای بیگانه، من در این 3 جلسه‌ای که صحبت‌های آقای دکتر شارپ رو ترجمه کردم، ایشون این رو یکی از خطرات عمده برای سلامت هر جنبشی میبینن، برای اینکه کشورهای بیگانه اهداف و منافع خودشون رو دنبال میکنن و باید هم دنبال بکنن و این میتونه در پاره هم موارد با اهداف و منافع جنبش نافرمانی مدنی غیر خشونت‌آمیز در تضاد باشه. آقای دکتر گنجی اجازه میفرمایید من یک سوال از آقای دکتر شارپ بکنم؟ خواهش میکنم. Dr. Sharp, there in line of questioning that is being raised, there is an issue that I want to ask you, and that has to do, in Iran, there are many of our political activists that are looking up to current U.S. administration for expansion of democracy and freedom in Iran. And yet, the same administration that our political activists are looking at is the administration in which waterboarding is not recognized as a torture. And they have been engaged in many ways in exercising tortures, albeit on very dangerous criminals and terrorists. Still, against the U.S. Constitution, this administration has been involved in using torture as a means of fighting, their opponents. I know the answer to that, but I'd like to hear your opinion. Could a movement in Iran, which is seeking democracy and freedom, look up to an administration, either in terms of military invasion of Iran or receiving financial aid from this current administration in the United States, and expand democracy in Iran? That would be very dangerous, as you may be well aware. This is one reason why we have been emphasizing generically that any country of the world that has a serious problem within it should not become dependent in any way, including idealizing a foreign regime, depending on their money, depending on their plans, perhaps to carry out a coup d'etat for their objectives, or foreign military action as in Iraq. This is most dangerous. And I am no fan of the current U.S. administration, but this is a problem, and it's very dangerous if any movement in any part of the world wants change. Do not look to a foreign government to help save you. Figure out how to do it yourselves, even though initially you think you can't do it. But probably you can, and it will be yours, and you can take possession of it and defend it much more effectively than you can protect yourselves from any foreign intelligence agency or government. Beautiful. If you allow me, I'm going to translate that into Farsi. در پاسخ به این پرسش که از سوی من مطرح شد، اینکه در ایران بسیاری از مبارزین سیاسی ما همواره نگاهشون به سوی به اصطلاح کابینه فعلی در حکومت دولت آمریکا هستش و چه این نگاه به سوی اونهاست به دلیل اینکه شاید در اثر تهاجم نظامی اونها به کشور ایران ما دارای رهایی بشیم از قید رژیم فعلی در ایران، یا اینکه نگاه اونها متوجه کمک‌های مالی است 75 میلیون دلاری است که قرار است به عنوان ناجی دموکراسی در ایران تلقی بشه. من از آقای دکتر شارپ پرسیدم که آیا حکومت آمریکا که امروز یکی از حکومت‌هایی است که به دست به کاربرد به اصطلاح شکنجه میزنه و این شکنجه رو و حتی در کنگره آمریکا شکنجه‌ای که توسط غرق کردن افراد هستش با آب، این به عنوان شکنجه تلقی نمیشه توسط کسی که قرار استش دادستان کل کشور امریکا بشه. آیا نگاه
فعالین سیاسی ما به کابینه فعلی، به حکومت فعلی امریکا، آیا این نگاه درستی هستش؟ آقای دکتر شارپ در این رابطه در پاسخ به این پرسش گفتن این نگاه بسیار خطرناک است. هر کشوری میبایستی میزان بستگی خودش رو و اتکای خودش رو به نیروهای، به رژیم‌های خارجی، حکومت‌های خارجی، دستگاه‌های اطلاعاتی بیگانه تا اونجا که میتونه تقلیل بده و به اونها اصلا بستگی نداشته باشه. ایشون میگن من از هواداران حکومت فعلی امریکا نیستم و به همین دلیل معتقد هستم که تنها جنبش‌های سلامت دارن که متکی به خود باشن و دارای خودباوری باشن و روی هیچ گونه کمکی یا به اصطلاح راه حل‌های ساده‌ای از قبیل حمله نظامی و غیره به اصطلاح متکی به اینها نباشن. خب من گمان می‌کنم که سوالی که دکتر نادوشنی کردن و پاسخی که آقای جین شارپ دادن برای شما هم میهنانی که در داخل کشور هستین باید یه چیز روشن باشه. در این کشوری که ما هستیم دولت و مردم همیشه در یک جهت فکر نمی کنن و عمل نمی کنن. مردم این کشور اکثریت قریب به اتفاقشون بلکه نسبتاً تمامشون آزادی خواه. وقتی ببینن که حکومتی داره خارج از اون محدوده‌ای که چارچوب آزادی خواهی عمل میکنه حمایتش نمیکنه و همینی که الان محبوبیت دولت فعلی در میان مردم امریکا خیلی خیلی پایین اومده و همینی که همه امروز فکر میکنن که امکان برد، یعنی لطمه‌ای که به حزب جمهوری خواه زده این حکومت خیلی زیاده و امکان برد کاندیدش در انتخابات ریاست جمهوری و مجلسین امریکا در انتخابات آینده خیلی کم. بنابراین فکر نکنید که اینجا دولت هر کاری میکنه همون چیزی که مردم میخوان. نه، یه جایی میرسه یه کارهای دولت میکنه مردم انتقاد میکنه. نمیتونه دولت جلوی مطبوعات رو بگیره و افکار عمومی رو بگیره. ماهایی که اینجا تو همین امریکا نشستیم داریم این حرفا رو میزنیم، ما اونا هم دارن میشنون ولی هیچ کارمون نمیتونن بکنن. مثل ایران نیست که بیان بگیرنمون ببرنمون. نه، ولی حرفایی که دکتر نادوشنی و دکتر شارپ گفتن حرفای بسیار درستی است. خب سوال بعدی، چگونه میتوان دیسیپلین را در نافرمانی‌های مدنی برقرار و حفظ کرد؟ How does one best instill and promote non-violent discipline? Very important. People need to understand that this is a movement that can become very strong. That you do not need guns or suicide bombers or any kind of other explosives because you are a movement, this is speaking of any country in the world. You are a movement of the people and the whole population. Whereas for soldiers, that's a small percentage of the population. But for the masses of the people that are then excluded, this is a movement that can mobilize, if the people are ready. The whole population are very, very close to it except for the extreme collaborators. And so you don't need that. We're too strong to depend upon those material means of destruction. And the means of destruction by military and police violence are the means where the regime we don't like is strong. So why choose to fight with the very weapons that our opponents have the most of and can carry out most effectively? And then the instructions need to be how to protect a particular movement or a particular march or a program of resistance. And then, excuse me. Please. And that would be very important. This was very important because if there's any conflict, if there's a group that's trying to stir up trouble and stir up violence, and they're out in a crowd on the street, everybody back away from them.
leave them isolated with a lot of space around them, so they begin to look ridiculous, because they were the ones who were trying to mess up your movement. There's a whole series of those specific ways. And here I would recommend that if there is any good literature, be careful of the quality. There's some literature about so-called nonviolence that's very, I call it in English, mushy, soft, sentimental, and that's all nice, but that's not what you need, or what anyone else in another country needs if they really want to change things. You need to understand the literature that's available about this as a nonviolent means of struggle that is capable of mobilizing the population and even winning over some people who've been supporting the establishment as it exists. And this is important. Sometimes they have organized, as you saw in some pictures about the resistance in Rangoon, some of the people mobilized on the sides of the marches of the monks, holding hands to protect the monks. That can be done for a while, but there are other means that need to be done. Those who are advocating violence, beware of them, because they are out for no good. They're not going to help you. آقای دکتر شارپ در پاسخ به این پرسش که چگونه میشه به جنبش نافرمانی مدنی غیر خشونت آمیز نظم داد و اون رو اجتناب کرد که دست به آلوده به روش‌های خشونت آمیز بشه، فرمودن که مردم میبایستی بفهمند که این جنبش نافرمانی مدنی غیر خشونت آمیز پتانسیل های بسیار زیادی برای قدرتمند شدن داره و این قدرتش رو توسط اجتناب از روش های خشونت آمیز هستش که به دست خواهد آورد. جنبش نافرمانی مدنی غیر خشونت آمیز ایشون اشاره کردن نیازمند عاملان انتحاری یا سویساید بامبر ها نیست، نیازمند کسانی که از روش های تروریستی در مقابله با حکومت استفاده میکنن نیست. و من اینجا به عنوان پاورقی بهش اضافه میکنم با توجه به گفتارهای ایشون در دو برنامه گذشته، روش های مانند گروگانگیری، سربریدن افراد، روش های مانند قاچاق مواد مخدر، قاچاق انسان، قاچاق دختران ایرانی زیر به عنوان روسپیان به کشور پاکستان یا امارات توسط پاره از گروه‌های تجزیه طلب با همکاری با رژیم جمهوری اسلامی ایران، این حرکت ها ایشون می‌فرمایند به هیچ عنوان نه فقط جایز نیست بلکه جنبش نافرمانی مدنی غیر خشونت آمیز میباید از هر گونه همکاری با هر گروه سیاسی یا هر گونه افرادی که تبلیغ روش‌های خشونت آمیز رو میکنن یا این گونه اعمال رو، این گونه حرکت‌ها رو در سرلوحه کارهاشون قرار داره، میباید خودداری بکنن، برای اینکه جنبش نافرمانی مدنی در وهله اول یک جنبش مردمی است و اتکا به قدرت مردم داره. Professor Sharp, do you think we should leave them the few questions left because we have only 35 minutes and leave the time for you and Professor Nodushani to tell us what you wish to tell us? Well, perhaps I just have one simple point. It has to do with the kind of reactions one might expect from a repressive government. Governments do not like this kind of knowledge generally if they are oppressive and dictatorial. Yeah. For example, in Burma, where from dictatorship to democracy, which I'm told is on some websites in Farsi, was originally written for Burma. And my booklet, it was printed in Burmese and English, was denounced by the military dictators in Burma in 1994, 1995, and later. And it had been printed in Burmese language and 4 other languages of Burma. And I thought that was probably the end of that little story about that little booklet of, was it 70, 80, 90 pages. And then 3 years ago, we hear that 6 or 7
Burmese men had been sent to prison for a variety of problems with the regime, including that they had merely had copies of that booklet in Burmese, and were sent to prison for 7 years, which shows how dangerous the military dictators thought that booklet was. That booklet is on websites in Farsi, but we have it on our website too, derafsh.org. Yeah, it's on our website. The name of which I gave you a moment ago. Yes. But I'm told it's on other websites also. Yes. A whole series of them. But not everybody in the existing regime that one opposes is evil. Some of these people have good hearts. They really want to do something for the people. And so sometimes the dictators, or the regime that acts like a dictator, really is more flexible at times than you would expect. Whereas you might have extreme censorship against these ideas. In other cases, people in the regime may recognize that violence in our society will be even worse than the present situation. And you will get a situation that is more reminiscent of Iraq today and other places where there's almost civil war from one part of the regime fighting and another part of the population. So sometimes they may allow messages and word and information about a nonviolent alternative to be disseminated, even to be published. And sometimes these can be done in translations and in a variety of other ways. So if this happens, that's meant to be used and to learn, whether people speak English and can get access to my big book from 1973 called The Politics of Nonviolent Action, which might be in some libraries. My more recent book of 2 years ago called Waging Nonviolent Struggle, which has chapters on how to organize and plan a strategy for a given campaign, and other booklets like my booklet in English. It was called There Are Realistic Alternatives, and Robert Helvey's book on strategic nonviolent action. Those are all very important sources of information, far more detailed and in-depth than I can possibly convey in a comments to a number of your excellent questions. پروفسور نادوشنی. آقای دکتر گنجی، من یه اشکال داشتم شنیدن پاره از صحبت‌هاشون و چون خیلی مهم هست نمیخوام به اصطلاح کم گفته باشم. اگر اشکال نداره خود شما این قسمت رو ترجمه فرمایید. آقای به طور خلاصه پروفسور جین شارپ گفتن که شما باید توجه داشته باشین که در میان سرکردگان رژیم و افرادی که در داخل رژیم هستن همه یک شکل 100% فکر نمی کنن و عمل نمی کنن و به خصوص امروز بعد از 28 سال سابقه رژیم باید مطمئن باشین که در بینشون رنگ‌های مختلف وجود داره و خیلی از اونها هستن که با شما همدردی میکنن و میفهمند که باید تغییراتی وجود داشته باشه و میفهمند که باید خودشون بیارن تطبیق بدن. پس بنابراین فکر نکنید که رژیم به طور یک پارچه با خشونت میخواد با همه شما عمل بکنه. در درونشون هستند افرادی که همدردی میکنن با شما و هم صدا هستن با شما به علت سابقه کاری که رژیم خودش داره و به علت اینکه خیلی هاشون بیدار شدند و مطمئناً خیلی هاشون میخوان رهایی پیدا کنن از مخمسه‌ای که درش هستن، گرفتار هستن و میخوان خودشون نجات بدن و شما وقتی که راه رو براشون باز بذارید و جلوشون سد ایجاد نکنید
و بگذارید که اونها بپیوندند و حمایت بکنند از مبارزات نافرمانی های مدنی، اون وقت میتونید که کم و بیش احساس بکنید که موفقیت بیشتری دارین کسب میکنید و ردشون نکنید، دست رد به سینه‌شون نزنید، باشون گفت و شنود داشته باشین، ارتباطتون رو حفظ بکنید اگه میتونید ارتباط داشته باشید و هر کسی رو امکان بهش بدین که تغییر بده خودش. این پیام خلاصه‌ای بود که آقای جین شارپ در این زمینه گفتم و گفتن که البته خیلی از سایت های اینترنتی مثل سایت خود ایشون رو میبینن که میبندن و خیلی موارد هم دیده میشه که بعد از مدتی بازش میکنن. مال ما هم همینطور، درفش کافیانی رو در این 10 روز اخیر در داخل کشور بستن، ولی بستن و باز کردن و همین کارا، این کارهایی که داریم میکنیم مثل موش و گربه است که ادامه داره. ولی شما هرچی بیشتر باید روحیه پیدا کنید و بدونید که موفقیت از آن شماست و شکست با اونهاست. این خلاصه چیزی مطلبی بود که ایشون اشاره کردم به این که باید آموخت هر روز بیشتر از روز پیش و باید اطلاعات خودتون رو وسیع‌تر بکنید. با این سایت های آدرس های اینترنتی آشنایی پیدا کنید، به خصوص آدرسی که خودشون دادن، کتاب‌های مختلفی که ایشون نوشتن، آخرین کتابشون، و میدونم که خیلی شماها دسترسی به این کتاب‌ها دارید و میایید خارج میگیرید کتاب‌ها رو میبرید و ما هم بعضی از اونها رو گذاشتیم روی وبسایتمون یا اینکه مقالاتی از اونها استخراج کردیم و من خودم این کارو کردم و به فارسی گذاشتم روی وبسایت که در اختیار شما باشه. اون چیزایی که من گذاشتم من اختراع نکردم، همش خلاصه یکی از این کتاب‌های مختلف گرفتم و دیگه جا نبوده که پاورقی و اینا من بذارم پای اونا تو اینترنت، ولی حقیقتش اینه که تمامش خلاصه مطالبی که از کتاب‌های گوناگونی که هلوی گرفته، جین شارپ هست و دیگران هستن، کتاب‌ها و مقاله‌ها و غیر و ذالک رو در اختیارتون گذاشتیم. و ایشون چیزی که میگفتن اینه که اطلاعات خودتون رو هر روز باید بیشتر بکنید، به خصوص رهبری مبارزات نافرمانی مدنی. دکتر نادوشنی کافی بود؟ بله، بسیار بسیار قشنگ گفتید آقای دکتر. Professor Sharp, we are with you. Professor Sharp? Yes. We are with you. All right. Well, if there's any more questions anyone has. Yes, we have one or two questions. Go ahead. Yes. ممکن است لطفاً توضیح دهید 3 نوع مختلف متدهای غیر خشونت آمیز که شما از اون نام میبرید کدام هستند؟ Could you explain the 3 general classes and methods of non-violent actions that you talk about? Yes. For further reference, there are some of these listed in my book. That there are realistic alternatives, in English it's called. And also there is about 300 or 400 pages listing these in part 2 of my book, The Politics of Nonviolent Action. That volume is called The Methods of Nonviolent Action. First of all, there are symbolic methods. They are designed to communicate opinions. We oppose such and such, or we support such and such as carrying a poster, such as marching down the street, such as standing silently at a particular symbolic place, or wearing a certain color. There are dozens of these methods. They are important as a reflection of whether the regime, if you're using it for regime change, is really vulnerable into this kind of influence that affects its legitimacy. But that doesn't really wield power in the situation. The second class is non-cooperation. People halt their existing cooperation with the regime to their work or buying power, for example, or associations or organizations.
You have social boycotts. There's some people you just will not deal with anymore. You have economic boycotts, dozens of those. You do not buy this, or you don't help the existing operation of the society economically. And political labor strikes, of course, which can be merely symbolic, say for 1 hour, or 10 minutes, or 2 minutes, or maybe longer terms, maybe general strikes. And political non-cooperation, which one refuses to cooperate with any part of the established regime or the particular part of the regime that one holds responsible for carrying out policies that are particularly disliked. And then finally, there is a third class called nonviolent intervention, in which you physically or psychologically disrupt the operation of the system. Sometimes that has been done in the offices of the regime itself. Even under the Soviet Union, Jews who wanted permission to emigrate from the Soviet Union actually carried out sit-ins in offices in the Kremlin, for example. And students in the United States who dislike some policy of the existing university administration have sat down in offices, as they have done repeatedly. Or sometimes the intervention can be psychological, as to a fast or a hunger strike, for example. Those are all methods, nonviolent intervention, which disrupt the existing ways of doing things and making it possible for the regime to operate. But you do not say, oh, I'll use method 64. I have listed in my old book 198 such methods. Yes. But there are many more. People are inventing these all the time. And we need to learn from those. But you have to choose which method is appropriate for this situation. And it may be only 2 or 3 of the 198 that are relevant. And some of those will be relevant to start the struggle. And some will be relevant after your registers become stronger. And the regime becomes weakened, and then you can use stronger methods. You have to be very wise in how to do this. آقای دکتر شارپ در رابطه با توصیف بیشتر روش‌های کلی مبارزه غیر خشونت‌آمیز اشاره کردن که بسیاری از این روش‌ها به تفصیل در نوشته‌های ایشون بحث شده، به ویژه در کتابی تحت عنوان سیاست عملکرد غیر خشونت‌آمیز The Politics of Nonviolent Political Action و به اختصار ایشون این 3 روش کلی رو طبقه بندی کردن. اول روش‌های سمبولیک یا نمادین هستش که این روش‌ها روش‌هایی است که به ارتباطات مردم با رژیم یا با خودشون مربوط هستش، مانند حمل پلاکاردها، پوسترها، خیابان روی‌ها یا تظاهرات خیابانی به قول ما، و بعد پوشیدن رنگ‌های خاص، اعمالی از این قبیل، نوشتن شعارها بر مراکز عمومی و غیره و غیره. یعنی اینها روش‌های سمبولیک مبارزه غیر قهرآمیز هست. دومین روش عدم همکاری در رابطه با زندگی مدنی روزمره اجتماع هستش با حکومت، مانند توقف کار، یعنی وقتی گروه‌هایی دست از کار میکشن، تحریم‌های اجتماعی، مثلا اگر فرضاً مسابقه‌ای باشه یا نماز جمعه‌ای باشه، عده‌ای تحریم میکنن رفتن به اون رو، تحریم‌های اقتصادی از خریدن یا انجام معاملات اقتصادی با پاره از بخش‌های رژیم یا بازرگانانی که طرفدار رژیم هستن خودداری میکنن، اعتصابات کارگری چند دقیقه‌ای، چند ساعتی یا حتی بلند مدت‌تر از اون، اینها روش دوم هستند که در حقیقت عدم همکاری هستش یا روش عدم همکاری هستش. و سوم روش دخالت غیر خشونت‌آمیز در جامعه هستش که ایشون اشاره کردن فرضاً در دورانی که اتحاد جماهیر شوروی وجود داشت، پاره از گروه‌های فعال یهودی
در اتحاد شوروی به دفترهای حکومتی میرفتن و در آنجا اعتصابات نشسته رو برقرار میکردن، یعنی ساعتهای متوالی در دفتر این فرد یا اون فرد یا در این اداره یا در اون اداره میشستن. از این اعتصابات نشسته ما در ایران در چند وقت گذشته بسیار شاهد بودیم. دخالت‌های روانی مثل اعتصاب غذا که ما این رو در رابطه با پاره از زندانیان سیاسی خودمون حتی دیدیم که انجام شده اکبر و به طور محمدی کلیشون معتقد هستن که این روش‌های کلی مبارزه میتونه غنی‌تر بشه با تجربیاتی که جنبش‌ها دارن و با اشاعه ادبیات بیشتر، یعنی مقالات، جزوه‌ها، تارنماهایی که راجع به سیاست‌های عملکرد غیر خشونت‌آمیز تحقیق و تفحص میکنن. خب در این زمینه خود شما در داخل کشور گروهی بزرگی که ارتباط دارین خواستین که رنگ آبی آسمانی رو، همین رنگی که الان پشت صحنه میبینید و رنگی که من کرواتم هست و هر روز میزنم که یادآور شده باشم به شما، رنگ رو شما خواستید، رنگ آبی آسمانی گفتید که ما به عنوان رنگ مبارزاتمون پیشنهاد میکنیم. الان در حدود بیش از یک سال و نیمه که ما تبلیغش رو داریم میکنیم در اینجا و در خارج که کمتر توجه میبینم که شده باشه که بخوان این رو چیزش بکنن، شیوعش بدن، ولی در داخل دیدم همین آمارگیری های اخیر که میشه اکثر ایرانیان ازشون که سوال شده، آمارگیری هایی که من گفتم دیروز بهتون گفتم، همون منبعی که دیروز گفتم الان چیز ندارم درش بیارم که آقای سعید جباری مسئولیتشو دارن و یا نه سعید جباری در این زمین نبود، یه گروه دیگری آمارگیری میکردن. رنگو که پرسیدن ایرانیان در داخل کشور دیدم که از یه چیزی در حدود 60% 63-64% نظرشون رنگ آبی آسمانی بود. خب اگه به اینجا رسیده رنگ آبی آسمانی، ما چرا استفاده ازش نکنیم در خارج و داخل کشور؟ متعلق به هیچی که نیست، مردم ایران میخوانش، میگن این رنگو ما دوست داریم. این هیچ کی نمیاد بگه گنجی این کار کرده. ناراحت نباشه اونایی که ناراحتیم، چون ما هر کسی که یه کاری بکنه ما باید اون چیزش کنیم. و این رنگو خیلی خوب رنگ رو انتخاب کردن، رنگ خودتون برین ازش استفاده کنین. مردم احساس همبستگی بیشتری میکنن، مردمی که آزادی خواه هستن. سمبل گفتن که گل نیلوفر آبی، گفتن این گلیه که در تخت جمشید هم تمام کتیبه‌هاش اینا دیده میشه، اینا این گل. خیلی خوب، ما گل نیلوفر آبی رو چیز کردیم که هر جایی میتونین یه گل نیلوفر آبی پیدا کنین. اتفاقا گلیه که میمونه وقتی چیزش کنین مدت‌ها میمونه، یا کاغذیشو پیدا کنین. بعد چیز شعار آزادی، شعار رو گفتن که همبستگی، برابری، آزادی. اینم که دیگه همه با هم همبسته بشیم، برابریم، همه با هم دیگه دنبال آزادی هستیم. خب این چیزی که هممون میخوایم، این نه مشروطه خواه، نه جمهوری خواه، نه چیزیه که مخالف کسی باشه، اینا هممون پس بیایم استفاده بکنیم. این که فکر بکنیم که اینو فلانی گفت و متعلق به اونه، اینا رو بذاریم کنار. بیایم از چیز به جای اینکه درخت رو ببینیم جنگل رو ببینیم. توجه به چیزی که جلوشو میگیریم. خیلی خوب، این جین شارپ همینو داره میگه. آقای شما میخواین مطلب بیارین؟ آقای دکتر گنجی جانم، عرضم به حضورتون بدون اینکه قصد اصلاح ادب داشته باشم میخوام اشاره کنم، چون در بین جوانان ایران رنگ آبی رنگ طرفداران تیم فوتبال استقلال هستش. من به پرسپولیسی های عزیز که طرفداران تیم پرسپولیس هستن و قرمز میپوشم و خودم هم از اونها هستم میگم که یک نوار آبی آسمانی روی پیراهن های قرمزشون بگذارن که سمپاتیشون رو نشون بدن. رنگ آبی البته همونجور که شما فرمودید رنگی است که از آثار کهن از دوره ساسانیان، رنگ به اصطلاح پادشاهی ما بوده در دوران ساسانیان، رنگ ایرانیان بوده در دوران ساسانیان. و اون نیلوفر آبی رو هم که شما اشاره کردید نه فقط در دیوارهای تخت جمشید بلکه حتی در متون تاریخی که ما داریم و در بسیاری از گچبری هایی که در معبد کنگاور و سایر نقاط ایران هست
میترا خدای باستانی ایران از درون نیلوفر آبی زاده شد و در حقیقت این یک نماد کهنسال ایرانی هستش که رنگی که شما انتخاب کردید که همون رنگ من نکردم، باور کنید مردم کردن از دوران ساسانیان، اینها همه همون ناخودآگاه تاریخی ملت ماست. احسنت، خیلی ممنون آقای دکتر که این مرحمت رو میکنید و توضیح دادین. برای منم جالبه مطالبی که فرمودید. حالا میخواین از آقای جین شارپ بپرسین. پروفسور شارپ، we were just explaining taking some of the points you made and explaining how we can use symbolic arms, colors, and also whatever else can bring our the non-violent struggle, people who are involved in non-violent struggle together. So please continue. You will have a lot of things to be thinking about, as you already have, I can judge from the questions that you have presented and that you have received. Yes, we have one more question. All right. Go ahead. Jiu-jitsu. I know. Well, just a moment, please. What is that question? She's good. ممکن است توضیح دهید که منظور شما از political G2 که در کتاب خود به کار میبرید چیست؟ Could you explain what you mean by political jiu-jitsu that you refer to in your book? Yes, political jiu-jitsu. Well, let's just focus on jiu-jitsu itself. Forget political for the moment. Yeah. It's one of the Japanese martial arts, but it does not function by striking a blow, a club or any other weapon, or even with a fist. In jiu-jitsu, your opponent is going to try to strike you, but instead of you're hitting him with a stick or something like that, he thrusts forward his hand. You just grab his hand and pull it toward you, and he falls over because he has lost his balance. Political jiu-jitsu is the name I have given to the process in nonviolent struggle facing repression, in which the opponent's repression, which the opponents use to strengthen themselves to defeat the resistors, is used to undermine their position politically, so that excuse me. So it increases in various cases, which I could give examples. The repression increases the number of resistors. Instead of intimidating them, they say, well, if they're going to do those terrible things to these nonviolent people, I'm going to join the resistance too. You get more international and even domestic within your country publicity and sympathy and support. And also some of your people who have been in the opponent's camp decide, this is not for me. This isn't what I decided when I decided to join the army to defend my country. Not to be using all this violent resistance and repression against these non-violent people. That's not what I came here for. So they will not be efficient in carrying out future orders for repression. And they may at times even walk out. There were times in the Russian Revolution in 1905 and 6, and even in February 1917, when the Russians, under Tsar's regime, the Russian soldiers simply refused to carry out more shootings and killings and beatings of the revolutionaries, the ordinary people on the street. So that the repression, the violent repression against non-violent people, in fact, reverberates to weaken the regime itself. دکتر گنجی، من قسمت اول صحبت رو اساسا نتونستم بشنوم. اگر لطف بفرمایید خودتون این قسمت رو ترجمه کنید. خب در مورد سوالی که شده بود مربوط بود به
پولیتیکال جوجیتسو. ایشون توضیحی که دادند این بود که در واقع هدف اینه که رژیم میخواد که مبارزان رو از هم جدا بکنه، خشونت در جایی به کار میبره. اون خشونتی که اون به کار میبره که میخواد جدا بکنه مبارزان رو از هم، خودش باعث میشه این پولیتیکال جوجیتسو اینه چیزش، اون باعث میشه خودش که یه عده دیگری که اصلا در خارج از محدوده مبارزان نافرمانی بودن و وایسادن تماشاگرن، اون عملیات باعث میشه اینا چیز نافرمانی های مدنی جاذبه پیدا میکنه برای اونایی که خارج وایسادن، اونا میان به طرفش. این پولیتیکال جوجیتسو اینه، یعنی یه کاری که شما میخواد بکنید که اینایی هم که تو هستن بیان بیرون، باعث میشه که نه تنها اینایی که تو هستن میمونن، بلکه اونایی که بیرون هستن هم میان تو و نتیجه کار شما نتیجه معکوس میده بهتون. و دیکتاتورها معمولا در مقابل نافرمانی های مدنی چنین رفتاری رو میکنن. عملیات کاری که اونها میکنن به جای اینکه سودی ازش ببرن، به ضرر خودشون تموم میشه. و این منظور به طور خلاصه این بود که مطلبی بود که ایشون میخواستن توضیح دادن پولیتیکال جوجیتسو. من میگم خانم نسرین محمدی سوال دارین شما؟ من سوالی ندارم، اگه اجازه بدین من الان میام الان. من میخوام از آقای پروفسور ندوشنی اولا میخوام خیلی تشکر بکنم. خیلی محبت همیشه میکنن، همیشه این کارو کردن و نه تنها محبت میکنن، بیدار میکنه آدم. به خود من یه ایرادی گرفت وسط کار و راجع به آماری که من دادم راجع به بلژیک و اینا، که من دیدم که خب این آماری که من نمیدونم دقیق چیه، آمار بود 15%، من گفته بودم 23%، اومدم دیدم راست میگه. و یعنی آدمی نیستش که بی خودی تعریف بکنه، تمجید بکنه و تحت تاثیر کسی قرار بگیره. من برای این خصوصیاتش خیلی احترام قائلم، خیلی زیاد، و خیلی ازش تشکر میکنم که این همه زحمت کشید و اینقدر قشنگ، واقعا قشنگ و عالمانه مطالب رو ترجمه کرد و در اختیار شما گذاشت. اینها آدمایی هستن که نادرن در میان ما، باید احترامشون رو حفظ کنیم، باید براشون ارزش خیلی قائل باشیم. خیلی از شما تشکر میکنم. خواهش میکنم آقای دکتر گنجی، منو شرمنده فرمایید. نه و باید بگم که هرچی هم خوبی ها و بدی های من حاصل زحمات استادانم و خانوادم هستش و یکی از استادان بسیار عزیزی که تأثیر زیادی روی من داشت در دوران دانشجوییم و هنوز هم داره خود شما هستید. مرسی، خیلی تشکر میکنم ازتون و از اون چیزی که برای من فرستادین ایمیلم خیلی ممنونم، خیلی ممنونم. خواهش میکنم، خیلی برام آموزنده بود، بسیار جدی میگم. پروفسور شارپ، I don't